حالا اینجا یک تفاوت بین ایران و ترکیه باز هم مثل همیشه وجود داره. توی این جریان فیلترینگ هم باز یه تفاوت وجود داره. پرچم کشور ترکیه رو تو سفارتش توی اسرائیل نیمه برافراشته کرد که این حرص این اسرائیلیا رو در آورد و گفتش پس اینجا ما نتیجه میگیریم که خیلی امکان داره که این محدودیت اینستاگرام توی ترکیه. سلام بچه ها، چطورین؟ خیلی خوش اومدین به یک ویدیو دیگه از ایزمیر لایف استوری. برای کسایی که تازه دارن ویدیو منو میبینن، من سمین هستم، ازمیر ترکیه زندگی میکنم و ویدیوهایی که براتون میذارم در مورد ترکیه و مخصوصا شهر ازمیر هستش. بریم سراغ بحث امروزمون که در مورد فیلترینگ اینستاگرام توی ترکیه است که یه عده زیادی از هموطنان عزیزمون از این قضیه هم برای ما خوشحال شدن، هم اون هموطنانی که اینجا هستن و این ترکای بنده خدا فیلتر شدن و خیلی ایرانی‌ها ذوق کردن که آهان حالا یه ذره شما فیلتر بشین، حالا شما ببینین ما چی میکشیدیم. که من اصلا خوشم نیومد از این حرف و خوشم نمیاد و اعتقاد دارم که واقعا بلاهایی که تو ایران سر ما آمده انشالله دشمنامون هم تجربهش نکنن. واقعا تا نگم براتون که شب خوابیدیم صبح بیدار شدیم یک دفعه دیدیم که اینستاگرام توی ترکیه فیلتر شد، دیگه اینستاگراممون باز نمیشه. توی این ویدیو میخوام راجع به دلیل اینکه فیلترش کردن و اصلا این فیلترینگ ادامه داره یا نداره باهاتون صحبت بکنم. اول براتون بگم که اینستاگرام مهدی الان اینجا فعاله. بعضیا اینستاگرامشون فعاله و بدون فیلتر شکن وارد میشن، بعضیا مثل من که فکر می‌کنم تعدادشون بیشتره ما مجبوریم که با فیلتر شکن بیایم، یعنی هیچ جوره برای من باز نمیشه. حتی با فیلتر شکن رایگانم خیلی سخت باز میشه، باید حتما پولی باشه فیلتر شکنمون و اینکه کاملا مثل ایران شده الان در حال حاضر. حالا دلیل این که چرا اینطوری شده هنوز دلیل قطعی و مشخصی خودشون اعلام نکردن، ولی وزیر ارتباطات ترکیه چند وقت قبل از اینکه این اتفاق بیفته و محدود کنن اینستاگرامو اومد گفتش که چرا اینستاگرام پیام‌های تسلیت ما رو که به کشته شدن اون رهبر سیاسی حماس دادیم، این پیام‌های تسلیت رو، این اعتراضات رو چرا پاک میکنه و این رو یه جور سانسور کردن میدونست و مخالفت کرد با این قضیه و چند روز بعدش این اتفاق افتاد که محدود کردن اینستاگرامو. این رو هم تو پرانتز بهتون بگم که رجب طیب اردوغان و مقام‌های سیاسی دیگه ترکیه به شدت کشتن این رهبر سیاسی حماس رو محکوم کردش و مقصر اصلیش رو هم اسرائیل دونست. از اون طرف هم اومد یک روز عزای عمومی اعلام کرد و پرچم کشور ترکیه رو تو سفارتش توی اسرائیل نیمه برافراشته کرد که این حرص این اسرائیلیا رو در آورد و گفتش که اگر شما قراره عزاداری بابت کشته شدن این طرف بکنید پس برید تو کشور خودتون این کار بکنید، اینجا جای این کارا نیست. پس این نشون میده که این مقامات دولتی ترکیه کدوم طرفی هستن که به شدت از این کاری که اینستاگرام باشون کرده و این پیام هایی رو که پاک کرده به شدت ناراضی و ناراحت بودن و یه درخواست داشتن از اینستاگرام که این کارو نکنه، ولی اینستاگرام هم عمل نکرد به این کارش و داره کار خودش رو انجام میده. اینا هم گفتن پس حالا که اینستاگرام داره کار خودش رو انجام میده پس ما هم میایم اینو محدودش میکنیم. البته این دلایلی که گفتم اینا رو خودشون اعلام نکردن، چیزی هستش که توی رسانه ها پر شده و استنباط جمعی این هستش که دلیلش این میتونه باشه. حالا در مورد اینکه آیا قبلا هم این اتفاق افتاده بود تو ترکیه یا نه، بهتون بگم که قبل تر از این هم بله پیش اومده بود که ترکیه یه سری شبکه‌های اجتماعی رو مثل همین یوتیوبی که دارین تماشا میکنین این رو هم محدود کرده بود، اما این محدودیت موقتی بود. بعد از 30 ماه این محدودیتش رو برداشت. حتی اسکایپ و واتساپ هم توی دوره‌ای توی ترکیه فیلتر بود، ولی خب اینا رو فیلترها رو برداشت.
پس اینجا ما نتیجه میگیریم که خیلی امکان داره که این محدودیت اینستاگرام توی ترکیه موقتی باشه و دوباره برگرده به روال قبلش. حالا قبل از اینکه این اتفاقا بیفته، اصلا این فیلتر بشه اینستاگرام، من یه چند وقتی بود میدم خدایا اینستاگرامم درست کار نمیکنه، هی یه سری جاها یه سری برنامه‌هاش کار نمیکنه. بعد از یکی دو روز فکر کردم مشکل از اینستاگرام منه. بعد از یکی دو روز پیغامی برام اومد که از این اپلیکیشن سرد که مال خود اینستاگرام هستش و من به اون لینک بودم، اون اومد گفتش که شما اینو یا پاکش کن یا آیدی تو عوض کن، این دیگه توی ترکیه کار نمیکنه. که من اومدم این کارو کردم و اولش فکر کردم اگه اونو پاک کنم اینستاگرامم هم پاک میشه. بعد دیدم نه، خودشون پیغام دادن که نه، اگر تو اینو پاک بکنی به اینستاگرامت هیچ لطمه‌ای وارد نمیشه، میتونی اینو پاک کنی. که من پاکش کردم و دیدم که بله اینستاگرامم درست شد و طبق روال عادی میتونم ازش استفاده کنم. پس این سردم توی ترکیه با مشکل مواجه شده بود و اینم توی ترکیه کار نمیکرد. حالا اینجا یه اتفاق خوبی که افتاده و من خیلی دلخوش هستم بهش و فکر میکنم که واقعا این موقتی هست، چون خودشون که اعلام نکردن که تا کی این محدودیت ادامه داره، ولی من خودم بهش امیدوار هستم که این موقتیه و برداشته میشه. این هستش که شهردار استانبول اومد یه توییتی زد و گفت 57 میلیون نفر دارن توی ترکیه هم به جهت ارتباطات هم به جهت تجارت از این شبکه اجتماعی دارن استفاده میکنن و این اصلا منطقی نیستش که یک شبه این بخواد محدود بشه. و این خب خود من خیلی برام پیام خوشایندیه که فکر میکنم که اینها نمیذارن که این شبکه اجتماعی اینجا محدود باقی بمونه و سریع درستش میکنن. طبق آماری که خودشون دادن و خودشون به دست آوردن، ضرری که از محدود کردن اینستاگرام دارن میبینن تقریبا 1.9 میلیارد لیر هستش و این برای این کشور که واقعا به فکر این هستش که جلوی ضررش رو بگیره و دنبال ضرر نیست و همیشه دنبال منفعت بوده، به نظر من بعید به نظر میرسه که خیلی بعید به نظر میرسه که اینا بخوان این روند رو ادامه بدن. ولی خب چیزی که الان هست این هستش که خیلی محدودش کردن. نمیدونم واقعا حالا دلیل اینکه چرا بعضیا میتونن استفاده کنن بعضیا نمیتونن استفاده کنن، نمیدونم اینو چی کار کردن که این اتفاق افتاده. چون اگه قرار باشه محدود باشه یه عده زیادی کلا دیگه نباید بتونن ببینن، ولی خب ما تو خانواده خودمون مهدی داره راحت استفاده میکنه. حالا اینجا یک تفاوت بین ایران و ترکیه باز هم مثل همیشه وجود داره. توی این جریان فیلترینگ هم باز یه تفاوت وجود داره و اون هم اینه که توی ایران ما تمام شبکه‌های مجازیمون، تمامش، واتساپ، نمیدونم یوتیوب، تلگرام، همه و همه، اسکایپ، همه محدود هستش، فیلتره و نمیتونیم استفاده کنیم و این فیلترها هم برداشته نشده. یعنی هر چی رو که فیلتر کردن همونجوری مونده، یعنی اینو دوباره محدودیتش رو بر نداشتن. ولی اینجا اینجوری نیست. اینجا همونطور هم که توی قسمت‌های عقب‌تر بهتون گفتم پیش اومده که شبکه‌های اجتماعی رو محدود کردن، ولی بعد از یه مدتی، حالا یا کوتاه یا بلند، که بلندترینش همین 30 ماه یوتیوب بود، برداشتن اونو. پس اینم خیلی ممکنه که برداشته بشه. ولی خب از طرفی هم از اونجایی که اینستاگرام تو کل دنیا 2 میلیون کاربر داره، براش فکر نمی کنم خیلی هم اهمیتی داشته باشه که حالا این 50,000 نفری که تو ترکیه کاربرش هستن بخوان ازش استفاده بکنن یا نکنن. یعنی نفع و ضرری نمیتونه به اینستاگرام برسونه، پس خیلی براش اهمیتی نداره. پس اینجا باید ما منتظر باشیم ببینیم که این دعوای بین ترکیه و اینستاگرام تموم میشه یا نمیشه و چه اتفاق میفته. من که خودم واقعا از خدامه که هرچی زودتر این قائله ختم بشه و دوباره برگردیم به روال قبل، چون اصلا این ذاتن دونستن این که تو محدودی و نمیتونی یه چیزی استفاده کنی خیلی آزاردهنده است و حال آدم رو میگیره.
شما هم اگه ویدیو رو دوست داشتین لطفاً لایک کنید. اگر ما رو سابسکرایب نکردید سابسکرایب کنید، دکمه زنگوله رو هم بزنید که ویدیوهای بعدی رو بهتون اطلاع بده.